برا ابن عازب وقتی اومد محضر وجود نازنین امیرالمومنین یه سوالی پرسید که حضرت حالا برا اگر کسی غیر تو این سوال رو از من پرسیده بود جواب نمیدادم و اگرم کسی از من پرسش نمیکرد من این مطلب رو با خودم به لحد میبردم. چی پرسید؟ گفت میشه به من بگین اسم اعظم چیه؟ امیرالمومنین فرمودن برا 6 آیه اول سوره حدید و 3 آیه آخر سوره حشر. وقتی که این 9 آیه رو خوندیم بگو یا من هو هاکذا، چون همه صفات خداست. ای خدایی که این چنینی که الان تو این 9 آیه وصفت کردم افعل بی، این کارو برای من انجام بده. امیرالمومنین فرمودن برو حیف کسی بخواد این اسم اعظم رو خرج بکنه برای امور و شؤون دنیاییش. بیایید امشب صدقه سر وجود نازنین امام حسین با هم عهد بکنیم که تا آخر عمر تو 24 ساعت یه نوبت به نیت فرج این 9 آیه رو بخونیم. خیلی قرار خوبیه. روایت داریم که از چیزایی که فضیلت انسان رو مشخص میکنه قول و قرارایی که میذاره. بیاد این 9 آیه رو به این نیت بخونیم که درد اصلیمون، قصه بزرگمون بشه نبود صاحبمون. خیلی خوب آدم از خواب غفلت نسبت به امامش بیدار بشه. التجا